خب بچه بریم که این صحنه فانتزی و باحال رو درست کنیم. قبل از اینکه بپردازیم من یه توضیح راجع به دوره‌ای که میخوام ارائه بدم بهتون بگم. 0% جلوه‌های ویژه میتونید توش ثبت نام کنید. میخوام که به قید قرعه 5 نفر رو انتخاب کنم و بتونن رایگان تو این دوره شرکت داشته باشن. یکی از شروطی که شانس برنده شدن شما رو بیشتر میکنه کامنت، لایک. میتونید زیر همین ویدیو کامنت بذارید و شانس خودتون رو بیشتر کنید. و حتما هم توی کانال تلگرام عضو باشید. من لینکش میذارم تو قسمت دیسکریپشن. از بین اعضام انتخاب میکنم و لینک دسترسی رو در اختیارشون میذارم. در روزهای آینده هم اطلاعات بیشتری رو راجع به دوره بهتون میگم و اینکه سعی میکنم سریعتر ویدیو بذارم تو یوتیوب و دیگه چیزی نمیمونه. بریم سر وقت درست کردن این صحنه. خب بچه‌ها من ویدیو رو تو همین بلندر میخوام ترکینگش رو انجام بدم. از قسمت آوتپوت میام فریم ریت رو به 30 تغییر میدم چون ویدیو من روی 30 فرمه و رزولوشنش هم روی فول اچ دی. وارد موشن ترکینگ میشم، روی گزینه اوپن میزنم. میام پایین و ویدیوم رو انتخاب میکنم. ببین این نوار تایملاین 250 فریم رو میخوام ترکینگش رو انجام بدم. اینجا هم که مشخصات مربوط به ویدیوم رو زده. از اینجا که نورمالیز رو میذارم برای تنظیم بالانس نوری و موشن مدل رو روی همین لوکیشن اوکیه. میام روی دیتیک فیوچرز میذارم تا نقاط ترک رو برای من توی صحنه مشخص کنه. میتونم از این قسمت مقدارش رو بیشتر و یا کمتر کنم، اما توی این صحنه همین تعداد نقاط ترک کافیه. میتونم شورتکات کنترل تی رو بزنم یا از همینجا ترک فوروارد رو بزنم که برای من ترک رو انجام بده. یه سری هم میخوام از آخر به اول ترک رو انجام بدم. دوباره روی دیتیک فیوچرز میزنم تا یه سری نقاط ترک رو مشخص کنه و این بار از آخر به اول ترکینگ رو انجام میدم. خب بعد از این وارد قسمت سالو میشم برای ساخت دوربین. ببین تیک فوکال لنت رو نمیذارم. میخوام که از قسمت ترک، کامرا، لنز، فوکال لنت مربوط به دوربینی که باش فیلمبرداری کردم 26 میلیمتر اینو روی همین قرار میدم که به شکل اتوماتیک خود هوش مصنوعی بلندر نخواد که فوکال لنتی برای خودش در نظر بگیره. میتونید هم تیکش رو بزنید، فرقی زیاد نمیکنه، ولی خب من چون فوکال لنت رو دارم اینجا دیگه براش نمیذارم. تیک اپتیکال سنتر و رادیان رو میذارم و بعد میتونم روی سالف کامera موشن بزنم. اما قبل از اینکه من روی سالف کامera موشن بزنم، ببین از قسمت نوار تایملاین این دامنه نوسانات که اینجا میبینید یه سری جاها مثلا ارور داره و اون نقطه ترک پریده و دچار خطا شده. خب میتونم از قسمت کلین آپ بیایم و تمیزکاری کنیم. میتونم از همینجا روی فیلتر ترک بزنم و میاد ببین اینجا برای من 3 تا نقطه ترک رو مشخص میکنه و اینکه بخواد حذفش کنه. میام از همینجا روی صفحه X رو میذارم، دیلیت ترک رو براش انجام بدم. ببین تغییراتی که توی نوار تایملاین میبینیم اینجا مشخص شده. اما اینجا من کنترل زد میزنم و برمیگردم. خب میخوام که با همین سالف کامera موشن رو بزنم. خب این مقدار اروری که اینجا بهتون نمایش میده رو میخوام بهتون نشون بدم. ببین از قسمت سالو ارور هر چقدر این مقدار عددیش بالاتر باشه یعنی اینکه ترک خیلی دقیق و خوبی رو برای ما نتونسته انجام بده. خب این مقدار عددیش رو شما باید سعی کنید که پایین 1 باشه، پایین 1000 باشه. خب دوباره من اینجا روی فیلتر ترک میزنم خب که این نقاط ترک رو حذف کنه و اینجا کلین بشه و دوباره روی سالف کامera موشن میزنم. حالا مقدار عددی رو اینجا مشخص میکنه. ببین سالو ارورش الان روی 0.56 که بر ما میتونه خیلی ایدئال باشه. و حالا میتونم بیام پایین ستاپ ترکینگ سین رو بزنم که اینجا برای من یه دونه پریویو نشون بده. ببینیم که این پلن و مکعب سر جای خودش فیکسه، فقط این که باید براش زمین رو تعیین کنم. من این خورده بکشم پایین. ببین میتونم این نقطه ترک رو بزنم. 3 تا نقطه رو باید انتخاب کنیم. خب 3 تا ترک، یکی این و یکی هم این. و میام اینجا روی گزینه فلور یا همون زمین میذارم. میبینیم که اینجا پلنه بر ما قرار میگیره. میتونیم چیزای دیگه‌اش مثل ست اورجین هم انتخاب کنیم ولی دیگه نیازی نیستش. اگه مثلا فاصله خیلی دور یا نزدیک بود میتونیم اینجا ست اسکیل رو براش انجام بدیم. خب بذار وارد تب خودمون بشیم. نامپد 0 رو از روی کیبورد بزنم و از قسمت کامera تنظیمات مربوط به دوربین میام اینجا اوپاسیتیش رو زیاد میکنم که شفافیت کار بره بالا. خب ببین یه جلو عقب کنم اینطوریه. یه خورده میخوام که محورا صاف و سوفتر باشه به نسبت دوربین. ببین الان من روی کامera کلیک کردم، حالت دوربینه. از این قسمت پیوت پوینت رو میذارم روی حالت تیردی کرسر و همینجا میتونم آر رو بزنم مثلا وای. خب ببین میتونم یه ذره تنظیمش کنم این رو. خب مثلا روی این قسمت قرار داشته باشه آر ایکس، این برای کجاشه؟ ببین یه ذره میتونم صافتر کنم. خب و آر زد اینو یه خورده جهت محورش اوکی تر میکنم به نسبت جهت دوربینم. الان اوکی تره. خب من این کارکشن بک‌گراند رو نمیخوام با این که بر ما حکم ماسک کردن رو داره. اینجا من نیازی به ماسک ندارم.
این کیوب رو هم اینجا نمیخوام، میخوام مدل سه‌بعدی رو وارد کنم که به شکل ریگ شده هم هست، یکی کوسه یکم لاک پشت. خب از همینجا اینو درگ اند دراپ میکنم اپند و روی آبجکت جفتش انتخاب میکنم و وارد میکنم. ببین اینو من بزرگ کنم بچرخونم اینجا، ببین یه پلی کنم این کوسه داره حرکت میکنه و ریگ شده است. تا اینجا میاد دیگه کی فریما تموم میشه. خب حالا اینم بهتون میگم که چه جوری میتونیم این کی فریم رو ابدی کنیم. میتونیم از همین کپی بگیریم و دوباره پستش کنیم، ولی خب یه راه حل دیگه بهتون میگم. اول از همه میخوام نورپردازی توی صحنه رو انجام بدیم. ببین من اینو میذارم روی سایکل و جی پی یو. خب وقتی که ما میخوایم وارد حالت رندر بشیم، توی وقتی که ترکینگ رو توی بلندر انجام میدیم اینجوری به شکل سیاه در میاد و سوال خیلی از بچه‌هاست اینکه چه جوری میتونیم درستش کنیم. ببین من اینو بارها توی ویدیو توی کانالم گفتم، میاد از قسمت فیلم تیک ترانسپرنت رو میذاریم، ترانسپرنت گلاس رو هم برای جاهای متریال شیشه‌ای داشته باشه براش میزنیم. اما اینجا ببینیم که تاریکه و سیاهه. خب این به خاطر اینکه ما هیچ نوری رو توی صحنه نداریم و اینجا میدونه لامپ داریم که کجاست این لامپ. ببین اینها این خیلی تأثیری نداره، من اینو دیلیت میکنم. هوایی که توی صحنمون هست آفتابیه. ببین من از این قسمت از قسمت ورد روی نقطه کالر که زده میام اینجا یه دونه اسکای تکسچر بهش اضافه میکنم و بلافاصله میبینیم که نور آفتابی رو به ما میده. و اینکه من این رو بذارم توی کالکشن شارک، میخوام که توی کالکشن خودش باشه این کوسه، خب اینجا قرار داشته باشه. و برای قسمت فورگراند که دوربینمون هست میخوام یه دونه زمین اضافه کنم که برای ما حکم سایه رو بده. ببین توی محور وای میگیرم و میکشم اندازه این خیابون توی محور X که ذره بزرگش میکنم و دوباره توی محور وای میکشمش. خب این میشه زمینمون. بذار ببینم یه خورده باید بیاد بالاتر، مثلا تا اینجا. خب یه ذره پایینتر و از این قسمت آبجکت میام ویزیبیلیتی شادو کچر رو بهش میدم. ببین الان سایه اینجاست، فقط اینکه باید این رو تنظیم کنم. ببین از این قسمت ورد دوباره میام. خب من اول سان اولیشن و سان روتیشن اینو تنظیم کنم. ببین سایه‌ای که اینجا هست اینجا رو دقت کنید شما. البته این رو بذارید که کوسه ها رو یه ذره بیارم اینورتر، یه خورده نزدیک زمین کنم و فکر میکنم 55 اوکی باشه و این هم مثلا با توجه به صحنه واقعیمون. ببین این ماشینی که سایش زیرش افتاده یعنی که آفتاب هول و هوش مثلا ساعت 1-2. خب مثلا این هم میتونه 60 باشه. خب اینجوری این برای قرارگیری سایه و اینکه شدت نور خورشید زیاده. ببین از این قسمت سان اینتنسیتی اینو من کمش میکنم. این یکی هم میتونیم کمش کنیم مثلا بین این هولوش. میبینیم که الان شدت خورشیدی که زده به این کوسه اوکی تره. خب ببینید این که من الان پلی کنم تا یه جایی میره و انیمیشنش تموم میشه. اگه میخواید که این ابدی باشه میتونید روی همین کی فریمایی که اینجا زده خب سلکت کنید و مطمئن بشید که رو حالت پوز مودش، ببین روی این استخونه که من زدم حالت پوز مود، همه اینا در حالت انتخاب دیگه. من روی نوار تایملاین شیفت ای رو میزنم و میام اینجا میک سایکل رو بهش میدم و حالا اگه پلی کنم ببین این کی فریم هم تموم میشه اما همچنان کوسه ما داره به انیمیشنش ادامه میده. خب برای کنترل بهتر انیمیشن هم میتونم روی این بزنم. اگه 3D کرسر اینجاست میتونم شیفت اس رو بزنم و کرسر تو سلکتد که 3D کرسر بیاد روی آبجکت قرار بگیره و میخوام که یه دونه امتی وارد کنم مثلا کیوب یا هر شکل دیگه دور این قرار بگیره، یه ذره اینجا بزرگتر. خب کل شارک رو انتخاب میکنم و بعد روی این امتی کنترل پی رو میزنم و کیپ ترانسفورم. اینطوری میتونم روی این امتی بزنم و این رو باش حرکت بدم. از اینها اینو بذارم روی این کالکشن. از این میتونم کپی بگیرم. ببین دوپلیکیت کالکشن رو میزنم و روی سلکت آبجکت که از این کپی گرفته باشه و توی این پنجره اینو بزنم رو حالت لوکال. بچه ببینید از این قسمت پیوت پوینت این رو که داشتم دوربین رو تنظیم می‌کردم همچنان روی 3D کرسر اینو برگردونید روی حالت باندینگ باکس. وقتی این روی 3D کرسر باشه میاد بر اساس 3D کرسر که توی صحنمون هست هر حرکت و چرخشی که اینجا انجام بدم بر اساس اون میاد حول محورش میچرخه و اینو باید برگردونید روی حالت باندینگ باکس که بیاد روی مرکز خودش. خب روی حالت لوکال رو هم که گذاشتم اینو مثلا میارم اینجا که بعدن شروع بشه. خب این یکی هم
شارک اولیه select object. ببین میرم توی فریم های اول. ببین من روی همین امتیه زدم و مثلا لوکیشن و روتیشن رو بهش میدم. ببین تا اینجاها که میاد میتونه به سمت جلو حرکت کنه، یه روتیشنی هم داشته باشه. خب بیاد اینجاها که بیاد لوکیشن و روتیشن. ببین اینجوری ما میتونیم بهش انیمیشن رو بدیم. ببینی در حال حرکته و یه انیمیشن قشنگی رو داره که بعد مثلا از اینجا به بعد دیگه خارج بشه. میتونید همون اول هم البته از صحنه خارج کنید، ولی خب کلا ببین بخواد یه حرکتی داشته باشه اینجوری میتونه از صحنه خارج بشه. خب یه انیمیشن اینطوری داشته باشه. خب برای اون یکی هم میتونم بیام قبل از اون یه دونه دوپلیکیت ازش بگیرم و select object دونه بذارم اینجا که این بخواد حرکت کنه. خب این میتونه یه خورده مثلا دیرتر بیاد و بالاتر باشه که بالاتر البته هست، یه ذره مثلا محورش اینورتر، یا میتونه یه خورده تندتر بیاد مثلا تا اینجاها که میاد بیاد به سمت جلو. البته خیلی بالاه. ببین یه ذره میتونم کوچیک‌ترش کنم. خب یه خورده اینور بچرخه. خب لوکیشن و روتیشن اینجا هم دیگه کامل از صحنه خارج بشه. خب این سرعتی که توی آبجکتمون هست میتونیم با اینا ببین تنظیمش کنیم، اینکه بخواد سرعتش بیشتر و یا کمتر بشه. ببین اگه میخوام سرعتش کمتر باشه این کی فریم رو میبرم جلوتر اینجوری. ببینیم چه جوری شد. یه بار از اول باید نگاه کنیم. این از اینجا میاد وارد میشه و میره به سمت جلو. خب یه دونه کوسه هم اینجا داریم. ببین از این هم میام یه دونه کجا بود؟ نه دوپلیکیت کالکشن رو بهش میدم و دوباره روی select object اینو مثلا میتونم ببرم دورتر، اصلا یه جای دیگه باشه. اینجاها و این رو همینجا بهش لوکیشن و روتیشن رو بدم. ببین میتونه این حرکت آرومتری کلا داشته باشه. خب مثلا حرکت کنه به این ور، یا اینکه مثلا تا فریم 100 میاد اینجا و لوکیشن روتیشن اینجا یه چرخشی داشته باشه به این ور. خب این هم من کلا بچرخونم. خب رو به دوربین یه چرخشی داشته باشه. اینجا هم لوکیشن و روتیشن. ببین چه جوری میشه اینجا. البته خب یه خورده از کادر چیزه ولی اینجا داریم میبینیم. ببین که خورده برگردم عقب، اینجا مثلا میتونه یه چرخشی داشته باشه و دوباره یه حرکتی رو به این ور داشته باشه. لوکیشن و روتیشن. این از این. یه دونه کوسه دیگه هم اینجا مونده. کجا رفت؟ اینها یکی هم اینجا مونده. من میخوام که یه لاک پشتی رو هم تعقیب کنه. لاک پشت رو هم وارد میکنم و آبجکت A رو میذارم انتخاب شه و اپند. بچه یه سری مدل ها رو که ما وارد میکنیم. ببین الان من لاک پشت رو وارد کردم، اینو من اسکیل میکنم و جابجاش میکنم. ببین الان دوباره که از توی نوار تایملاین جابجا میکنم برمیگرده روی حالت اولش. خب اینجور مدل ها رو مثلا من میارم بالا و بزرگش میکنم، بعد بیام و کنترل A رو بزنم بهش آل ترانسفورم رو بدم. خب اینجوری دیگه اوکی میشه اینجا. و ببینم الان اینو من یه لحظه بزنم رو حالت گلوبال و ببینیم تنظیمش کنم مثلا کجا قرار بگیره. دوربین من کجاست؟ اینه. خب همین اندازه خوبه. من میتونم کنترل A رو بزنم و آل ترانسفورم اینجوری. این هم همین رو انتخاب کنم و شیفت E رو میزنم و میک سایکل. خب و برای این هم حتما یه دونه امپتی میارم، همون کیوب باشه، بزرگش میکنم ببینم دور لاک پشت باشه. بزرگش کنم. خیلی بزرگ شد. بذار اینجا ببینم. و این محور خوبه دور این بیفته. و یه چیز دیگه ببینم این لاک پشت اومده اینجا. خب این هم بذار توی یه دونه کالکشن بذاریم.
لاک پشت جدا باشه. هر کدوم از اینا کالکشن جدا داشته باشه قشنگتره. خب امتیه کجاست؟ امتیه هم بندازیم اینجا و اول لاک پشت و بعد هم این کیوب دورش. کنترل پی و کیپ ترانسفر. حالا دیگه راحت با خیال راحت میتونیم اینو حرکت بدیم. خب ببین اینو من بچرخونم از مثلا 180 لوکال لوکیشن و روتیشن. اینجا که داره میاد دوربینه این میاد به سمت جلو، یه ذره بزرگترش کنم. خب لوکیشن و روتیشن ببینیم اول چجوری شد. این میاد اینجا، ببین اینجا دیگه میره به سمت بالا. اول به سمت بالا بره، یه حالا چرخش هم داشته باشه، بره به سمت آسمون. لوکیشن روتیشن ببینیم چجوری شد. خیلی با سرعت رفت. خب اینجا اما ببین یه چرخشی اینجا بهش میدم و یه خورده اینور. یه لوکیشن روتیشن اگه بهش بدیم الان حرکت قشنگتری رو داره، میاد اینجا. میتونه البته سریعتر هم بشه این حرکته، چون قراره یه جا خالی بده. این کوسه مثلا دنبالش میکنه. از 180 شروع شد. خب این هم میتونیم روی 180 بذاریم لوکیشن و روتیشن. ببین مثلا اینجاها که میاد این کوسه رو دقیقا پشتش قرار داشته باشه. خب یه لوکیشن روتیشن بهش بدیم، این دیگه رد بشه بیاد به سمت اینور. بیاد و با یه سرعت بالایی حرکت کنه. خب الان بهش برخورد میکنه. ببین من یه خورده اینو کیفرمه رو دورتر میکنم. میاد اینجا. خب ببین این میخوام که توی حالت بذار استخون انتخاب کنم، توی حالت پوز مود میخوام این دهنش تکون خورده باشه و از اینجا ویزیبیلیتی یعنی ویو پورتش اینو میذارم رو اینفورت که من استخوان ها رو ببینم. استخوان مربوط به دهنش اینه. خب دهنش خود باز و بسته باشه. اما خب همونطور که گفتم من اینو چون روی سایکل گذاشتیم، من تغییر روی این ایجاد کنم دوباره برمیگرده رو حالت پوز خودش که حفظ کنه. من باید پوز این رو کامل حذف کنم. البته شیفت ای رو اینجا میزنم. خب کلر سایکل رو بهش میدم و بعد اینجا دیلیتش میکنم. خب حالا میتونم دهانش رو تکون بدم. ببین مثلا اینجا که هست، اینجا که میاد یه دونه کی فریم بهش میدم، لوکیشن و روتیشن، میاد جلو اینجا دیگه دهنش رو باز میکنه. خب اینجوری میتونید یه روتیشن هم بهش بدید. خب اینجوری باز کنه که میخواد تومه رو بگیره. لوکیشن و روتیشن میره جلو، اینجا دیگه مثلا میبنده و جی رو هم میذارم که مثلا بسته بشه. لوکیشن و روتیشن ببین اینجوری میاد که اونو بگیره، نمیشه. خب میتونیم کلش کدوم میشه؟ جی، نه این برای بدنشه. کلش رو هم من میتونم یه تغییری توش ایجاد کنم، مثلا یه جابجا بشه. خب این هم برای کلش من شیفت ای رو میذارم که کلر سایکل بشه و کل کی فریماش هم حذف میکنم، نمیخوام. خب اینجا این فریم لوکیشن و روتیشن اینجا که میاد مثلا یه حالت میبینی به سمت بالا داره. خب میخواد تومه رو بگیره. بذار ببینم. آره اینجا لوکیشن و روتیشن اینجا که میاد میبنده، دوباره مثلا کله میره پایین. اینجا هم لوکیشن و روتیشن. خب یه حالت باحالی داشته باشه. اینجوری دیدید یه لحظه گاز زد، بعد خیلی سریع ببینید. بدون اینو اگه روی دینویز بذارم میتونید قشنگ یه تصویر بهتری داشته باشیم. اینجوری میاد و میگیره. خب یه همچین انیمیشن باحالی میتونیم درست کنیم. اونم جا خالی میده و میره پیکارش دیگه. یه پلی کنیم. آها راستی اینو من دوباره برگردونم اینجا، چون فریم اول شروع میشه این لاک پشت هنوز اینجاست. خب میتونید این رو
ببرید یه لحظه از دوربین کلا خارج کنید و اینجا هم بهش لوکیشن و روتیشن رو بدید که بعداً دیگه خودش میاد توی صحنه. ببین اینجا میاد و جا خالی میده و میره. خب بچه برای خروجی گرفتنش من اینو گذاشتم روی سایکل و روی حالت کارت گرافیک. سمپلی که گذاشتم مکس سمپلش از قسمت رندر روی 64. خب میتونید با 64 بگیرید و تیک موشن بلور رو هم که از اینجا زدیم. فقط یه نکته رو من بگم، بعضی وقتا توی انیمیشنی که انجام میدیم و میخوام خروجی رو از همین قسمت رندر و رندر انیمیشن بگیریم، ممکنه که توی کاراکتری که ما ریگ کردیم و داریم خروجی رو میگیریم یه حالت گلیچ و فلیکر ایجاد بشه. خب توی بعضی فریم ها میتونیم بیایم روی کاراکترمون بزنیم، خب راست کلیک کنیم و شید اسموث رو بهش بدم. اینطوری اگه رندر بگیریم دیگه اون خطای بافتی که بین کاراکتر ایجاد بشه مثل فلیکر یا گلیچی داشته باشه، مثلا بافتش یه خورده تغییر کنه، توی رندرت این اتفاق میفته. خب یا اینکه میتونید از همین قسمت مودیفایرهای جنریت و ساب دیویژن سورفیس هم بهش اضافه کنید. این مربوط بشه به همون حالتی که اون بافت کاراکتر داره. خب من شید اسموث رو که زدم این مشکل برطرف شده. پس دقت کنید موقعی که ما رندر میگیریم توی رندر معلوم میشه. ببین الان همه چی اوکیه، ولی ممکنه که ما رندر بگیریم یه گلیچی فلیکر ایجاد بشه که با شید اسموث میتونید این رو حل کنید. خب دیگه چیزی نمیمونه و خروجی رو هم اینطوری میگیریم. و اگه از اینجور ویدیوها خوشتون میاد حتما تو قسمت کامنت برام من بنویسید و اگه میخواد که ویدیوهای دیگر از دست ندید حتما کانالم رو دنبال کنید. به زودی هم که دوره جلوه ویژه ارائه میشه و من توی کانال بهتون اعلام میکنم. مرسی، خدا نگهدار.